نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل 4، پارت 2. دوستان عزیزم، از این پس شما می توانید تمام ویدیوهای این کانال رو به هر زبانی که می خواهید به زیرنویس داشته باشید. امیدوارم که این کانال انگیزشی و تولید ثروت برای شما همچنان موفقیت، شادی به ارمغان آورد. لطفاً ما رو لایک و کانال ما رو با دوستان خودتون به اشتراک بذارید. مشکلات ستاره راک. در سال 1983 یک گیتاریست جوان و با استعداد به بدترین شکل ممکن از گروهشون اخراج شد. گروهشون به تازگی یک قرارداد خوب بسته بود و قرار بود اولین آلبومشون رو ضبط کنن، ولی چند روز قبل از اینکه ضبط شروع بشه اعضای گروه درب خروج رو به گیتاریست قصه ما نشون دادن. نه اخطاری، نه بحثی و نه دعوای دراماتیکی. به معنای واقعی کلمه و خیلی شیک از خواب بیدارش کردن و یک بلیت اتوبوس برای خونه دادن دستش. وقتی داشت از نیویورک به لس آنجلس برمیگشت، توی اتوبوس هی از خودش میپرسید که چی شد؟ چه کار اشتباهی کردم؟ الان چه کار کنم؟ قراردادهای ضبط همینجوری از آسمون نمیافتن که مخصوصاً برای گروه‌های متال تازه کار و گوشخراش. آنها تنها فرصتی که داشتم رو از دست دادم. وقتی اتوبوس به لس آنجلس رسید تصمیمش رو گرفته بود. از دلسوزی برای خودش دست کشید و قول داد که گروه جدیدی برای خودش راه اندازی کنه. با خودش قرار گذاشت که گروه جدیدش اینقدر موفق و خفن میشه که گروه قبلیش تا ابد برای کاری که کردن حسرت بخورن. اونقدر مشهور میشه که اونها محکم میشن و به این که سالهای سال اون رو توی تلویزیون ببینن، توی رادیو صداش رو بشنون، پوسترهاش رو توی خیابون و عکسهاش رو توی مجلات ببینن. اون خیانتکارها توی حیاط خونشون همبرگر پشت رو میکنن، اجراهای چیپ و مزخرفشون رو توی کلاب‌های پایین شهر برگزار میکنن. چاق و همیشه مست با همسرهای زشتشون، ولی اون توی استادیوم و روبروی جمعیت 100,000 نفری داره میترکونه و برنامه‌هاش داره به طور زنده توی تلویزیون پخش میشه. توی برکه‌ای از اشک‌های کسانی که بهش خیانت کردن خودش رو میشوره و هر قطره اشک رو با یک اسکناس $100 تمیز و تا نخورده خشک میکنه. در نتیجه پسر گیتاریست شروع کرد به کار کردن. یه جوری کار میکرد که انگار توسط یک جن موزیکال تسخیر شده. بهترین موزیسین هایی که می شناخت رو صدا زد و ماه‌های زیادی رو صرف این کرد که بهترین گروه ممکن رو تشکیل بده. به دنبال موزیسین هایی بود که خیلی بهتر از اعضای گروه قبلیش باشن. آهنگ های زیادی نوشت، دیوانه‌وار شب و روز تمرین کرد. خشم سوخت پروازی هایش بود و انتقام الهه موسیقیش. در عرض 1-2 سال گروه جدیدش یک قرارداد ضبط امضا کرد و 1 سال بعد اولین آلبومشون اومد بیرون و ترکوند. اسم این گیتاریست دیو ماستین و اسم این گروه جدید که به یکی از گروه‌های افسانه‌ای تاریخ هوی متال تبدیل شد مگادث بود. مگادث بیشتر از 25 میلیون آلبوم فروخت و بارها در سراسر دنیا کنسرت و تور برگزار کرد. این روزها ماستین رو به عنوان یکی از درخشان ترین و تاثیرگذارترین موزیسین ها در تاریخ موسیقی هوی متال میشناسند.
گروهی که ازش اخراج شده بود متالیکا بود که بیشتر از 180 میلیون نسخه آلبوم در سرتاسر دنیا فروخت. متالیکا رو همه به عنوان یکی از برترین گروه‌های راک و متال تاریخ می‌دونن و به همین دلیل در یک مصاحبه نادر و خصوصی در سال 2003 ماستین در حالی که داشت اشک میریخت اعتراف کرد که خودش رو یک ناکام میدونه، یک شکست خورده، چون با وجود همه موفقیت هایی که به دست آورده هنوز هم اون آدمیه که از متالیکا اخراج شد. ما میونمون فکر میکردیم موجودات سطح بالا و پیچیده‌ای هستیم که صبحها با توست نون داغ میکنیم و کفش‌های آخرین مدل میپوشیم، ولی راستش رو بخوای فقط یک سری میونمون خوش لباس و پر مطرح بودن و چون میونمون هستیم به طور غریزی خودمون رو با بقیه مقایسه میکنیم. میمونیم، فکر میکنیم موجودات سطح بالا و پیچیده‌ای هستیم که صبحها با توستر نون داغ میکنیم و کفش‌های آخرین مدل میپوشیم، ولی راستش رو بخوای فقط یک سری میمون خوش لباس و پر طمطراق هستیم و چون میمون هستیم به طور غریزی خودمون رو با بقیه مقایسه میکنیم و برای رسیدن به جایگاه اجتماعی بالاتر رقابت میکنیم. سوال این نیست که آیا خودمون رو در جایگاه مقایسه با دیگران ارزیابی میکنیم، بلکه اینه که بر اساس چه استانداردهایی خودمون رو میسنجیم. دیو ماستین آگاهانه یا ناآگاهانه انتخاب کرد که خودش رو بر اساس اینکه چقدر از متالیکا موفق‌تر و محبوب‌تر باشه بسنجه. تجربه اخراج شدن از گروه قبلیش اینقدر براش دردناک بود که موفقیت نسبت به متالیکا رو به عنوان یک معیار انتخاب کرد تا بر اون اساس خودش و مسیر حرفه‌ایش رو بسنجه. با وجود اینکه یک اتفاق دردناک زندگیش رو به یک چیز مثبت تبدیل کرد و ازش مگادست ساخت، ولی انتخاب موفقیت متالیکا و مقایسه خودش با اون به عنوان معیاری تعیین کننده برای زندگیش آسیب‌های زیادی بهش وارد کرد. با وجود همه ثروت و طرفداران و هوراهایی که گرفت هنوز خودش رو یک ناکام میدونست. حالا ممکنه من و شما به موقعیت دیو ماستین نگاه کنیم و خندمون بگیره به اینکه این آدم با میلیون‌ها دلار پول، صدها و هزاران طرفدار دو آتیشه و یک مسیر شغلی که داری کاری رو میکنی که عاشقش هستی، ولی هنوز چشمهات خیس میشه که رفقای 20 سال قبلت مشهورتر از تو هستن. دلیلش اینه که ارزش‌های من و شما با ارزش‌های ماستین متفاوته و ما خودمون رو بر اساس معیارهای متفاوتی میسنجیم. احتمالاً معیارهای ما یه چیزی شبیه به اینه که نمیخوایم سر کاری بریم که از رئیسم متنفر باشم، یا میخوام اینقدر پول در بیارم که بتونم بچم رو به مدرسه خوبی بفرستم، یا خوشحال میشم اگر فردا رو توی جوب بیدار نشم. و با این معیارها ماستین به طرز شگفت انگیزی موفقه، ولی بر اساس معیار خودش، یعنی مشهورتر و موفقتر از متالیکا باش، یک ناکام شکست خورده است. ارزش هامون تعیین کننده معیارهایی هستند که بر اساسشون خودمون و دیگران رو میسنجیم. چیزی که برای اونودا ارزش بود، یعنی وفاداری به امپراتوری ژاپن، اون رو 30 سال در جزیره لوبانگ نگه داشت، ولی همین ارزش باعث شد که موقع برگشتن به ژاپن سرخورده بشه و احساس بدبختی بکنه. معیار ماستین، یعنی بهتر بودن از متالیکا، باعث شد مسیر حرفه‌ای بسیار موفقی در دنیای موسیقی رو رقم بزنه
ولی همین معیار بعدها کلی شکنجش داد، اگرچه موفقیت زیادی هم براش آورد. الان که تا اینجا با من اومدی لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخوای با صدای من خونده بشه و این کانال رو اگه برات مفید بوده با دوستان خودت به اشتراک بذار تا به منم انرژی بیشتری بدی. اگر میخوای دیدگاهت به مشکلات عوض بشه، باید چیزهایی که برات ارزش هستن و معیارهایی که باهاش موفقیت یا شکست رو میسنجی رو عوض کنی. مثلا بیای نگاهی بندازیم به یک موزیسین دیگه که اتفاقاً اون هم از گروهش اخراج شد. داستاناش خیلی شبیه به دیو ماستینه، اگرچه حدود 20 سال قبلش اتفاق افتاده. سال 1962 بود و یک گروه جوان از بندر لیورپول در انگلیس تازه داشتن اسمی برای خودشون در می کردن. اعضای این گروه سر و وضع بامزه‌ای داشتن و اسم گروه از اون هم بامزه تر بود، ولی موزیکی که می زدن اینقدر خوب بود که صنعت موسیقی بالاخره مجبور شد بهشون توجه کنه. اعضای این گروه شامل جان خواننده اصلی و ترانه‌سرا، پل پسر بیبی فیس و رمانتیک گروه که گیتار بیس میزد، جورج نوازنده سرکش گیتار و در نهایت درامر گروه، کسی که خوشچهره ترینشون بود. دخترها دیوونش بودن و توی مجله ها هم اول از همه صورت این بود که خودنمایی میکرد حرفه‌ای ترین عضو گروه هم بود. دراگ نمیزد، یک دوست دختر فابریک داشت، حتی یک عده کاسب کت و شلوار پوش هم بودن که میگفتن ایشون باید چهره گروه باشه و نه جان یا پل. اسمش پیت بست بود و اسم گروهشون بیتلز. در سال 1962 بعد از اینکه اولین قرارداد ضبط آلبومشون رو بستن، 3 عضو دیگه گروه بی سر و صدا جمع شدن و از مدیر گروه برایان اپسایتن درخواست کردند که اون رو اخراج کنن. اپسایتن سر این تصمیم کلی شیون و زاری کرد، چون پیت رو دوست داشت. در نتیجه این کار رو به تعویق انداخت به امید این که این 3 نفر نظرشون عوض بشه. ماها بعد، درست 3 روز قبل از اینکه ضبط اولین آلبومشون رو شروع کنن، اپسایتن بالاخره پیت رو به دفترش صدا کرد. اونجا مدیر گروه بدون مقدمه چینی به پیت بست گفت که گورش رو از گروه گم کنه و گروه دیگه‌ای برای خودش پیدا کنه. هیچ دلیلی براش نیاورد، توضیحی نداد و ابراز تأسف هم نکرد. فقط گفت که اعضای گروه نمیخوان که اون عضوی از گروه باشه، پس برو به سلامت. به عنوان جایگزین بچه‌های گروه یک آدم عجیب و غریب به اسم رینگو استار رو آوردن. رینگو از بقیه بچه‌ها بزرگتر بود و یک دماغ گنده بامزه داشت. رینگو موافقت کرد که موهاش رو به مدل زست جان، پل و جورج در بیاره و به بچه‌های گروه اصرار کرد که در مورد 8 پا و زیردریایی آهنگ بسازن. بچه‌های گروه هم گفتن آره، چرا که نه، گور باباش میسازیم. در عرض 6 ماه بعد از اخراج بست، بیتلمانیا فوران کرد و جان، پل، جورج و پیت رینگو به 4 تا از مشهورترین چهره‌های روی کره زمین تبدیل شده بودند. در ضمن قابل درک بود که پیت وارد فاز افسردگی عمیقی شد و ساعتهای زیادی رو صرف کاری میکرد که هر انگلیسی دنبال بهانه میگرده که انجامش بده. مشروب خوردن. بقیه دهه 60 خیلی با پیت بست مهربان نبود. تا 1965 پیت از 2 تا از اعضای بیتلز به خاطر افترا و تلاش برای بدنام کردنش
شکایت کرده بود و همه پروژه های موسیقیش به طرز فجیعی شکست خورده بود. در سال 1968 دست به خودکشی زد، ولی فقط برای اینکه مامانش منصرفش کنه. زندگیش بگاه رفته بود. قصه بست مثل دیو ماستین پیش نرفت و بازگشتی رویایی به صحنه نداشت. هیچ وقت به یک سوپر جهانی تبدیل نشد و هیچ وقت میلیون ها دلار پول در نیاورد، ولی با این وجود سرنوشت بهتری برای بست رقم خورد. در یک مصاحبه در سال 1994 بست گفت اگه الان توی بیتلز بودم اینقدر که الان هستم خوشحال نبودم. چی داره میگه این آدم؟ بست توضیح داد که شرایط زندگی بعد از اخراج از بیتلز جوری رقم خورد که با همسر آیندهش ملاقات کنه و بعد بچه‌هاش از راه رسیدن، ارزش‌هاش تغییر کردن، زندگیش رو یه جور دیگه میسنجید. البته که شهرت و ثروت چیزهای خوبی بودن، ولی بست تصمیم گرفت اهمیت و احترام بیشتری برای چیزهایی که داشت قائل بشه. یک خانواده بزرگ پرمحبت، یک ازدواج باثبات، یک زندگی ساده. البته الان هم فرصتش پیش بیاد درامز میزنه، حتی دور اروپا تورهای اجرا میره و تا دهه 2000 میلادی هم به ضبط کردن آلبوم مشغول بود. پس واقعا چی رو از دست داده بود؟ فقط کلی توجه و بهبه و چهچه، در حالی که چیزی که به دست آورده بود خیلی براش ارزشمند بود. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، سابسکرایب کن و توی قسمت کامنت ها برام بنویس که چه کتابی میخوای خونده بشه. این قصه ها نشون میدن که بعضی از ارزش ها و معیارها بهتر از بقیه هستند. بعضی ارزش ها به مشکلات خوب و سازنده ای منجر میشن که میشه راحت و روان حلشون کرد. بعضی ها هم به مشکلات بدی منجر میشن که به راحتی و همیشه قابل حل نیستن. ارزش‌های تخمی. یک سری ارزش‌های متداول هستند که مشکلات واقعاً سخیفی رو برای آدم‌ها به وجود میارن. مشکلاتی که به سختی میشه حلشون کرد. بیاین خیلی سریع نگاهی به این ارزش‌ها بندازیم. 1. لذت عالیه، ولی به عنوان ارزشی که زندگی رو حول محورش بچرخونی افتضاحه. برو از یک معتاد شیشه‌ای بپرس که قفلی زدن روی لذت اون رو به کجاها رسونده. از کسی که مدام به همسرش خیانت میکرد، خانوادش رو نابود کرد و بچه‌هاش رو از دست داد. بپرس که آیا لذت باعث شد به خوشبختی برسه؟ از مردی که تا سرحد مرگ غذاهای چرب و چیبی خورد و همین مونده بود خودش هم بخوره. بپرس که لذت چجوری در حل مشکلاتش به کارش اومد. لذت یک خدای تقلبیه. تحقیقات نشون داده کسانی که انرژیشون رو روی لذت‌های سطحی متمرکز میکنن در نهایت اضطراب بیشتری دارن. از لحاظ عاطفی بی‌ثبات و افسرده تر هستند. لذت سطحی ترین نوع رضایت از زندگیه و در نتیجه راحت تر از هر چیزی به دست میاد و راحت تر از هر چیزی از کف میره. ولی با این وجود لذت اون چیزیه که 24 ساعته 7 روز هفته به ما عرضه میشه و تبلیغاتش همه جا هست. همون چیزیه که ما روش قفلی میزنیم، ازش برای سر کردن و پرت کردن حواسمون استفاده میکنیم. ولی لذت اگرچه در زندگی در دوزهای معینی لازمه، ولی به خودی خود کافی نیست. لذت علت شادکامی نیست، بلکه معلولشه. اگر بقیه چیزها رو درست انجام بدی، ارزش‌ها و معیارهای درست درمون، لذت هم خود به خود به عنوان یک محصول جانبی ظاهر میشه. 2. موفقیت مادی. خیلی ها ارزشی که برای خودشون قابل هستن
رو بر اساس این که چقدر پول در میارن، چه ماشینی سوار میشن، یا این که چمن حیاتشون از چمن همسایه چقدر سبزتر و قشنگتره میسنجن. تحقیقات نشون داده زمانی که فرد بتونه مایحتاج اصلی زندگیش، خوراک، سرپناه و غیره رو تامین کنه، همبستگی بین شادکامی و موفقیت دنیوی به سرعت به سمت صفر میل میکنه. در نتیجه اگر یک بی خانمان قحطی زده در خیابانهای هند باشی، $10,000 در سال تأثیر شگرفی روی شادکامیت میذاره. ولی اگر به راحتی در طبقه متوسط داری زندگی میکنی، $10,000 اضافی تأثیر چندانی نخواهد داشت و این یعنی داری کون خودت رو پاره میکنی و آخر هفته ها هم اضافه کاری وای میسی. برای چی؟ مشکل دیگه‌ای که بیش از حد ارزش دادن به موفقیت مادی ایجاد میکنه، خطر اولویت دادنش نسبت به ارزش‌های دیگه است. ارزش‌هایی مثل صداقت، پرهیز از خشونت و همدلی. وقتی آدم‌ها خودشون رو نه بر اساس رفتارشون بلکه بر اساس مدال‌ها و مقام‌هایی که در جامعه جمع‌آوری میکنن میسنجن، نه تنها کم عمق و سطحی هستن بلکه احتمالاً عوضی و دعیوس هم هستن. همیشه حق به جانب تو باشه. مغز ماشین ناکارآمدیه. ما مدام فرضیه های ضعیفی می سازیم. احتمالات رو بد قضاوت می کنیم. واقعیت ها رو نادرست یادآوری می کنیم. تسلیم سوگیری های شناختی میشیم و بر اساس عواطف یلخی و یهویی تصمیم گیری می کنیم. ما یعنی گونه بشر تقریباً بیشتر وقتها در اشتباه هستیم. پس اگر معیار شما برای موفقیت در زندگی اینه که حق با شما باشه، خب باید بگم که خیلی بهتون سخت میگذره که همیشه اراجیف رو برای خودتون عقلانی جلوه بدین. واقعیت اینه که آدم‌هایی که ارزش خودشون رو بر اساس این که همیشه حق باهاشون باشه میسنجن، درها رو به روی یادگیری از اشتباهاتشون میبندن. اونها این توانایی رو ندارن که از منظرهای جدید نگاه کنن و با دیگران همدلی کنن. اونها چشمشون رو به روی اطلاعات جدید و مهم میبندن. رویکرد بسیار مفیدتر اینه که خودتون رو جاهل فرض کنید، کسی که خیلی چیزها رو نمیدونه. این باعث میشه که به خرافات و باورهای بی‌بنیان خزعبلات نچسبید و همیشه روحیه یادگیری و رشد رو در خودتون زنده نگه دارید. 4. چنگ زدن به مثبت اندیشی. یک عده هم هستن زندگیشون رو بر اساس توانایی هاشون برای مثبت بودن در مورد تقریبا همه چیز میسنجن. شغلت رو از دست دادی؟ عالی. این فرصتیه که رویاهات و علاقت رو دنبال کنی. شوهرت بهت خیانت کرد و با خواهرت خوابید؟ خب حداقل متوجه شدی که اطرافیانت چجور آدم‌هایی هستن. بچت رو داره به خاطر سرطان حنجره میمیره، خب حداقل مجبور نیستی که پول درس و دانشگاه بدی. اینکه نیمه پر لیوان رو نگاه کنی چیز بدی نیست، ولی حقیقت اینه که بعضی وقتها زندگی تخمیه و سالم ترین روی کرد به این قضیه اینه که بهش اعتراف کنی و بپذیریش. انکار حسهای منفی میتونه به حسهای منفی عمیق‌تر و مزمن‌تر یا حتی اختلال‌های عاطفی منجر بشه. مثبت اندیشی مداوم یک جور تفره رفتنه، نه یک راهکار درست حسابی برای مشکلات زندگی. مشکلاتی که اگر معیارها و ارزش‌های درستی داشته باشی میتونن شما رو قدرتمندتر کنن و حتی بهتون انگیزه بدن. ببین واقعا قضیه خیلی ساده است. کارها خوب پیش نمیرن. آدمها میرن رو مخمون. به گای پیش میاد این چیزها حالمون رو تخمی میکنن و این اوکیه.
حسهای منفی یک قسمت ضروری از سلامت عاطفی ما هستند. انکار این منفیجات یعنی ابدی کردن مشکلات و نه حل کردنشون. کاری که با احساسات منفی باید کرد میدونی چیه؟ باید 1. به روش معقول و پذیرفته شده ای اون رو ابراز کنی و 2. یه جوری ابرازش کنی که همسو با ارزش‌هات باشه. بذار یک مثال برات بزنم. یکی از ارزش‌های من پرهیز از خشونته. در نتیجه وقتی از شخص خاصی خیلی عصبانی میشم، اون عصبانیت رو ابراز میکنم، ولی خیلی هم سعی میکنم که با مشت نکوبم توی صورتش. ایده رادیکالیه. میدونم وقتی این عصبانیت نیست که مشکل ماست. عصبانیت طبیعیه، بخشی از زندگیه. عصبانیت توی خیلی از موقعیت‌ها چیز سالمیه. یادتون باشه که احساسات چیزی جز بازخورد نیست. مشت زدن توی صورت آدم ها این مشکله. خود عصبانیت مشکل نیست. عصبانیت فقط یک پیام رسانه برای مشت من توی صورت تو. تقصیر رو ننداز گردن پیام رسان، بندازش گردن مشت من یا صورت خودت. وقتی خودمون رو مجبور میکنیم که همیشه مثبت اندیش و مثبت نگر باشیم، وجود مشکلات زندگی رو انکار میکنیم و وقتی مشکلات رو انکار میکنیم این فرصت رو از خودمون میگیریم که اونها رو حل کنیم و شادکامی به بار بیاریم. مشکلات یه جور حس معنا و اهمیت رو به زندگیمون اضافه میکنن. در نتیجه اگر از مشکلاتمون جا خالی بدیم، یک هستی بی‌معنی اگرچه شاید خوشایند خواهیم داشت. در بلند مدت تموم کردن یک ماراتون ما رو از خوردن یک کیک شکلاتی خوشحال‌تر میکنه. بزرگ کردن یک بچه ما رو از پلی استیشن بازی کردن خوشحال‌تر میکنه. شروع یک کسب و کار کوچیک با رفیقامون در حالی که به نون شب محتاجیم ما رو از خرید یک لپتاپ جدید خوشحال‌تر میکنه. این فعالیت ها استرس زیادی دارن، شیره آدم رو میکشن و اغلب اوقات ناخوشایندن. از اونها که باید مشکل پشت مشکل رو تحمل کنی، ولی با این وجود از معنادارترین و پرشأفترین چیزهایی که در کل زندگی انجام میدیم درد دارن، تقلا دارن، حتی عصبانیت و ناامیدی دارن، ولی وقتی به سرانجام میرسونیمش به عقب نگاه میکنیم و در حالی که داریم برای نوه هامون تعریفشون میکنیم چشم هامون تر میشه. فروید میگه یک روز وقتی به گذشته نگاه میکنی سالهای سخت رو به عنوان قشنگ ترین هاش به یاد میاری. برای همینه که این ارزش ها، لذت، موفقیت مادی همیشه حق به جانب تو باشه. مثبت اندیشی ایدئال های سخیفی برای زندگی هستند. برخی از خفن‌ترین لحظه های زندگیمون نه خوشایند هستند، نه موفقیت آمیز، نه آشنا و نه مثبت. نکته اینجاست که باید چند تا ارزش و معیار درست حسابی رو در خودمون تثبیت کنیم و اون وقته که لذت و موفقیت خودشون میان سراغمون. اینها اثرات جانبی ارزش‌های خوب هستند. خودشون به خودی خود فقط سرخوشی‌های پوک هستند. تعریف ارزش خوب و ارزش بد. ارزش‌های خوب همچنین ویژگی‌هایی دارند. 1. مبتنی بر واقعیت هستند. 2. از لحاظ اجتماعی سازنده‌اند. و 3. بی‌واسطه هستند و قابل کنترل. ارزش‌های بد این ویژگی‌ها رو دارند. 1. خرافی هستند. 2. از لحاظ اجتماعی مخرب هستند. 3. بی‌واسطه هستند، قابل کنترل هم نیستند. صداقت یک ارزش خوبه، چون چیزیه که کاملا روش کنترل داری.
واقعیت رو نشون میده و بقیه هم ازش سود میبرن. اگرچه گاهی میتونه تلخ باشه، ولی از طرفی محبوبیت یک ارزش بده. اگر این ارزش رو انتخاب کنی، یعنی اگر معیارت این باشه که محبوب ترین پسر دختر مهمونی باشی، بیشتر ماجرا از کنترل تو خارجه. نمیدونی دیگه چه کسانی قراره توی مهمونی باشن و احتمالاً نصف بیشتر اون آدم ها رو نمیشناسی. دوماً این ارزش معیار بر اساس واقعیت نیست. ممکنه حس کنی محبوب نیستی در حالی که واقعاً هیچ ایده‌ای نداری. بقیه در موردت چی فکر میکنن؟ یادداشت جانبی. به عنوان یک قانون بگم، کسانی که از طرز فکر بقیه نسبت به خودشون میترسن، در واقع از همه چیزهای تخمی و تاریکی میترسن که خودشون در مورد خودشون فکر میکنن و تو صورتشون بازتاب داده میشه. چند نمونه از ارزش‌های خوب و سالم: صداقت، نوآوری، آسیب پذیری، دفاع از حقوق خودت، دفاع از حقوق بقیه، عزت نفس، کنجکاوی، کمک به نیازمندها، تواضع و خلاقیت. چند نمونه از ارزش‌های بد و ناسالم: سلطه‌جویی از طریق دغل‌بازی یا خشونت، همه رو کردن، همیشه احساس خوب داشتن، همیشه مرکز توجه بودن، تنها نبودن، محبوب همگان بودن، پولدار بودن صرفاً به خاطر پولدار بودن، قربانی کردن حیوانات زبون بسته برای خدایان خداشناس. راستش این آخری رو خودم هم نفهمیدم منظورش چیه، یعنی منظور مترجم. خواهید دید که ارزش‌های سالم و خوب اونهایی هستند که از درون به دست میان. چیزی مثل خلاقیت یا تواضع رو میشه همین الان تجربه کرد. خواهید دید که ارزش‌های سالم و خوب اونهایی هستند که از درون به دست میان. چیزهایی مثل خلاقیت یا تواضع رو میشه همین الان تجربه کرد. کافیه ذهنت رو به سمت و سوی خاصی جهت بدی تا تجربهش کنی. این ارزش‌ها بی‌واسطه، فوری و قابل کنترل هستند و شما رو با دنیا همون طوری که هست درگیر میکنن، نه اون طوری که دوست داری باشه. ایده های بد معمولاً به رویدادهای خارجی وابستن. سفر با جت خصوصی بهت بگن که همیشه حق با شماست، در جزایر قناری ویلا داشتن، خوردن یک ژلاتو در حالی که 3 استریپر دارن اون پایین با ماتیک برات میزنن. ارزش‌های بد اگرچه ممکنه گاهی با حال و لذت بخش باشن، ولی خارج از کنترل شما هستن و معمولاً به دست آوردنشون نیازمند ابزارهای مخرب یا خرافی هستند. ارزش یعنی اولویت بندی. همه یک ژلاتوی خوب یا یک خونه در جزایر قناری رو دوست دارن. سوال اینه که اولویت شما چیه؟ چه ارزش‌هایی رو بر بقیه مقدم میدونی؟ چه ارزش‌هایی بیشتر از بقیه در تصمیم گیری هاتون اثرگذار هستند؟ ارجح‌ترین اولویت هیرو اونودا وفاداری تام و خدمت به امپراتوری ژاپن بود. خب این ارزش اگر از خوندن سرگذشتش متوجه نشدین، از یک رول سوشی مونده بوگندوتر، این ارزش مشکلات تخماتیک زیادی برای هیرو ایجاد کرد. توی یک جزیره دور افتاده گیر افتاد و به مدت 30 سال از حشرات و کرمها تغذیه کرد و البته مجبورشم کرده بودند که جون شهروندان بیگناه رو بگیره. پس با وجود اینکه هیرو خودش رو یک آدم موفق میدونست و با وجود اینکه معیارش رو برآورده کرده بود، یعنی هیچ کدوممون دلمون نمیخواست جای اون بودیم اگر میتونستیم و کارهاش رو تحسین نمی کنیم. دیو ماستین
به شهرت و ثروت چشمگیری رسید، ولی با این وجود احساس ناکامی می‌کرد، چون که ارزش‌های تخمی رو انتخاب کرد که بر مبنای مقایسه تخمی تری با موفقیت دیگران سنجیده می‌شد. این ارزش مشکلات داغونی رو براش فراهم کرد. مشکلاتی مثل من باید 150 میلیون آلبوم دیگه هم بفروشم. اون وقت دیگه همه چی ردیف میشه. یا تور بعدی من فقط باید استادیوم باشه. مشکلاتی که فکر میکرد باید حلشون کنه تا خوشبخت بشه. جای تعجب نیست که چرا نبود. از طرفی پیت بست از این رو به اون رو شد. با وجود اینکه اخراج شدنش از بیتلز باعث افسردگی و سرخوردگی شده بود. بزرگتر که شد یاد گرفت چیزهایی که براش اهمیت دارن رو از نوع اولویت بندی کنه و زندگیش رو زیر نور جدیدی محک بزنه. به همین دلیل بست به یک مرد خوشحال و سالم تبدیل شد که در یک خانواده عالی با زندگی سادش حال می‌کرد. چیزهایی که 4 عضو بیتلز سالهای سال برای دستیابی بهش در تقلا بودند. وقتی ارزش‌های سخیفی داریم، یعنی استانداردهای تخمی برای خودمون و دیگران تعیین می‌کنیم. یعنی برای چیزهایی تره خورد می‌کنیم که اهمیت ندارن، چیزهایی که در واقع زندگیمون رو بدتر می‌کنن. وقتی ارزش‌های بهتری رو انتخاب می‌کنیم، می‌تونیم برای چیزهای بهتری تره خورد کنیم. چیزهایی که اهمیت دارن، چیزهایی که سطح سلامت و رفاهمون رو بالا میبرن و شادکامی، لذت و موفقیت رو به عنوان اثرات جانبی از خودشون نشون میدن. خلاصه بگم رشد شخصی همینه، اولویت دادن به ارزش‌های بهتر و انتخاب چیزهای بهتری برای اینکه براشون تره خورد کنیم. چون وقتی تره‌های با کیفیت تری خورد می‌کنی مشکلات بهتری خواهی داشت و وقتی مشکلات بهتری داشته باشی زندگی بهتری هم خواهی داشت. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخوای خونده بشه و این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذار. به من خیلی انرژی میدی. از اینجا به بعد این کتاب به 5 ارزش اختصاصی داره که اونقدرها با عقل سلیم همسو نیستن، ولی ارزش‌هایی هستند که به نظر من مفیدترین ارزش‌هایی هستند که فرد میتونه برای زندگیش انتخاب کنه. همشون یه جورایی از قانون تلاش معکوس پیروی میکنن که قبلا در موردشون صحبت کردیم، چون همشون از جنس منفی هستن. همشون نیازمند رویارویی با مشکلات عمیق تری هستن و نه تفره رفتن ازشون و متوسل شدن به سرخوشی های زودگذر. این 5 ارزش هم بحث برانگیز و هم رنجاننده هستند، ولی زندگی من رو از این رو به اون رو کردن. اولین ارزش که در فصل بعد بهش میپردازیم یک شکل افراطی از مسئولیت پذیریه. پذیرش مسئولیت هر چیزی که در زندگیت اتفاق میفته، صرف نظر از این که تقصیر کیه. دومین ارزش عدم قطعیت، اعتراف به نادانی و تردید همیشگی به باورها. بعدیش ناکامیه، تمایل به کشف اشتباهات و نقطه ضعفات با هدف بهتر کردنشون. چهارمی رد شدن کردنه، توانایی نگفتن، نشنیدن و در نتیجه تعیین کردن چیزهایی که میخوای در زندگی بپذیری یا نپذیری. آخرین ارزش که در موردش میگم تعمق در فانی بودنه. این یکی خیلی حیاتیه، چون توجه همیشگی به مرگ شاید تنها چیزی باشه که به ما کمک میکنه همه ارزش‌های دیگه‌مون رو در یک افق مناسب جلوی چشممون نگه داریم.
در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.